سلام دوستان، از جزیره زیبای قشم در خدمتتون هستم با یه جاذبه منحصر به فرد طبیعی ساخته شده به اسم غارهای خربس. حتی به نظر من گوشه گوشه جزیره قشم منحصر به فرده. حالا سعی میکنم تا جایی که بتونم جاذبه های مختلف رو نشونتون بدم. امروز اومدیم غار خربس. غار خربس حدوداً تو 10 کیلومتری جنوب غربی، بله جنوب غربی شهر قشم قرار داره. ورودش از اون ور. عرضم بزرگتون این غارها که 4 تا دهانه داره، دهانه اصلیش به صورت طبیعی ایجاد شده بوده و به نظر میاد که بعدها به صورت دستکن به قول معروف، یعنی ساخته شده توسط بشر، یه سری دالان اضافه کردن. الان 4 تا دهنه است که از داخل به هم وصله. با توجه به آثاری هم که پیدا شده این سفال و زیرخاکیایی که توی این منطقه پیدا شده، احتمالا مربوط به دوره ساسانیان یا اشکانیان بوده. حالا روایت های مختلفی هم هست که کاربرد اینجا چی بوده. خب یکیش اینه که اینجا به عنوان عرضم بزرگتون معبد و پرستشگاه استفاده می شده. یه نظریه دیگه این هست که اینجا به اصطلاح استودان یا استخواندان بوده. توی این مورد اگه بخواین اطلاع داشته باشین ویدیو دارم مربوط به دخمه زرتشتیان توی یزد که آیینی داشتن که مرده ها رو دفن نمی کردن. اطلاعات کامل اونجا هستش. و نظریه دیگه هم که هستش، ببخشید نفس میزنم، این بوده که مردم برای اینکه در مقابل یورش‌های دزدای دریایی در امان باشن به اینجا پناه می‌بردن. این آثار کنده‌کاری قشنگ روی دیوارهای غار مشخص. غارم به صورت 2 طبقه است. حالا طبقه پایین ما وارد شدیم، اینجا طبقه بالاشه. روزنه‌های رو بیرون داره. واقعا جذاب. اگه به جزیره قشم اومدید حتما اینجا رو جزو برنامه‌های بازدیدتون بذارید، چون هرچی هم توضیح بدم و تو فیلمشون بدم واقعیت ماجرا رو نشون نمیده. ببخشید. بله حتما. ساعت بازدید از غار خربس از 7 صبح تا 6 بعد از ظهر. قیمت بلیتش هم برای هر نفر 10 تومن هستش، 10,000 تومن.
به نظرتون فسیل یک کنده‌کاریه؟ اینه کنده‌کاریه. باید نفاسی به این حجم باشه. چون جای دیگه هم همین جنس هست که کنده شده. شهره مردزار. خب از اینکه تا پایان این ویدیو با من همراه بودید متشکرم. امیدوارم از این ویدیو هم لذت برده باشین. لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. اون زنگوله کنارش هم بزنید که کلی فیلم از قشم دارم، اونا رو دست ندید. ممنون از همراهیتون.